वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा تو به هم این حسو دادی که هنوزم چقدر دوستم داری. تا برات سوء تفاهم شده. سوء تفاهم میتونه واسه حسنا پیش بیاد علی کاظمی، ولی برای من نه، چون من تو رو میشناسم و میدونم تو هنوزم منو دوست داری. این اشتباه توه. الان حسنا همه چیز منه. همه چیز و عشق با هم دیگه متفاوتن. من دیگه عاشق تو نیستم. واقعا؟ پس چرا جون منو نجات دادی؟ چون تو خونه من زندگی میکنی و دختر داییت همسر منه، فقط همین. دروغ. چقدر دروغ میگی علی؟ به من، به حسنا و به خودت. اما یادت باشه یه روز تو خسته میشی و اون وقت مجبوری حقیقت رو قبول کنی. من با تو هیچ حرفی ندارم. از اینجا برو. و اگه من بگم نمیرم چی؟ تو یادت میاد وقتی اولین بار منو به این اتاق آورده بودی و با چه عشقی به هم میگفتی که ما با عشق این اتاق آماده میکنیم و امروز داری میگی از اینجا برم؟ چون اون زمان دیگه گذشت. زندگی کردن تو گذشته. کار احمقانه برای همین توصیه من به تو اینه که گذشته رو فراموش کنی. این برای هر دوی ما بهترین کاره. پس لطفاً از اینجا برو. تو چطور میتونی اینقدر سنگدل بشی؟ اون خاطرات گذشته زندگی منه، دستاورد زندگی منه. نمیتونم فراموشش کنم و قسم میخورم نمیذارم تو آن فراموشش کنی. تمنا لطفاً. من نمیخوام حسنا رو اذیت کنم. اون وقتی این چیزا رو بفهمه چه حالی میشه؟ اون خیلی دوستت داره، اما این کارو باعث میشه که اعتمادش از بین بره. لطفاً به عاقبت این کار فکر کن. یه ذره فکر کن. تمنا وقتی یه تصمیمی میگیره دیگه بهش فکر نمیکنه و حسنایی که سر راه من اومده و تو میدونی هر مانعی که سد راه آدم باشه باید برداشته بشه. پس بهتره که به حسنا بفهمونی، وگرنه خودم بهش میفهمونم. تو بهش هیچی نمیگی وگرنه اون روی منو میبینه. تمنا لطفاً از اینجا برو و لطفاً دیگه مسخره بازی در نیار. اینقدر با عشق گفتی که حاضرم جونم بدم. الان میرم. اینی تو چرا اینجوری نگاه میکنی؟ بیا بشین. وسایلتون رو جمع میکنین؟ آره تقریبا. من هیچ وقت خوشحالتون نکردم.
مگه نه؟ بیا بازم اون حرفای تکراری. ببین تو اشتباه خودتو فهمیدی و این برای من خیلیه. راستی این همسایه بغلیه که هست، من باهاش حرف زدم. اون به من گفت که فامیلاش این خونه رو واسه اجاره میخوان. خیلی خوب شده. من دیگه نگران اینجا نیستم اصلا. واقعا واسه رفتن از اینجا غمگین نیستی؟ غم و خوشی که رنگ زندگی دخترم. بدون این رنگا که زندگی تکمیل نمیشه عزیزم. همه این اتفاقا به خاطر من افتاد مگه نه؟ دخترم هر مسئله‌ای بالاخره یه راه حل داره و همین راه حلی که واسه مسئله هم هست اسمش امیده. ما نباید هیچ وقت امیدمون رو از دست بدیم. باشه؟ فقط آسون بگیر. خب دخترم همه کاراتو تموم کن که بخوابیم. من خیلی خسته شدم و فردا هم کلی کار دارم که باید انجام بدیم. زود این لباسا رو به من بده من بذارمش. کارا اصلا تمومی نداره که. من خیلی خوابم میاد. بده من. آفرین. تمام. خب دخترم اینو ببر. تو اینجا چی کار میکنی؟ من این اومده با تو رو ببینه. مگه ما الان تو باغچه با هم نبودیم؟ راستش من سرم خیلی درد میکرد. فکر کردم بیام از تو مسکن بگیرم. نمیدونستم که علی تو اتاقته. از اول میگفتی. چایی میخوری؟ نه دیگه میخوام بخوابم. خیلی خوابم میاد. خوابت میاد یا نمیخوای با من حرف بزنی؟ چی؟ چی شده حسنا؟ چرا این حرفو میزنی؟ چیزی نیست. شاید بدت بیاد. حسنا موضوع چیه؟ چی شده؟ تو از چیزی ناراحتی؟ بهم بگو. ولش کن. ناراحت میشی. موضوع چیه حسنا؟ ببین من نمیخوام ازت چیزی رو پنهون کنم. من تو دلم هر چی که هست میخوام بهت بگم. حسنا چرا حرفو میپیچونی؟ هر چی میخوای بگی بگو. علی من چرا اینجوری فکر میکنم که تو هنوز مینا رو... حسنا چی داری میگی؟ من که از اولم باش مخالف بودم. اون وقت تو الان به من شک میکنی؟ نه علی من بهت شک نمی کنم. فقط دوستت دارم و از اینکه از دستت بدم میترسم. تو همسر منی، نه معشوقه من. اعتماد به نفستو بالا ببر. اعتماد به نفسم عشق تو به من میده. عزیزم زندگی من الان تو هستی، اما حسنا تو باید به من اعتماد داشته باشی.
من برای همین نمیخواستم تمنا اینجا بمونه. من به خاطر لجبازی تو به موندنش اجازه دادم و حالا تو داری به من شک میکنی؟ نه، من معذرت میخوام علی. من میدونم که این سوء تفاهمه. من واقعا معذرت میخوام. ای بابا، تو چرا معذرت میخوای؟ من فقط برای تو هم هستم، فقط مال تو نگران نباش. من برای تمنا یه جای دیگه پیدا میکنم تا بتونه اونجا زندگی کنه. باشه؟ علی داری منو شرمنده میکنی. من که گفتم معذرت میخوام. نمیدونم چرا گاهی اینطوری میشم. مشکلی نیست. معذرت میخوام. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. تو کار خوبی نکردی یعنی. و این ناهید خانوم خودشو چی فرض کرده؟ از عرش به فرش افتاد ولی عوض نشد، ولی هنوز منو نشناخته. تو چی فکر کردی یعنی؟ که اگه گوشی تو خاموش کنی من نمیتونم پیدات کنم؟ من به این راحتی نمیذارم از دستم خلاص بشی. حالا ناید خانومم فهمیده که اونا با کی در افتادن. اگه زندگی مادر و دختر و واسه شون حروم نکردم، پس اسم منم ویکی نیست. تو مگه خودت نگفتی که این خونه رو ول کنم و برم؟ من گفتم برو، نگفتم که خودتو بکش. اگه تو چیزیت میشد من هیچ وقت خودم رو نمیبخشیدم. تو اینجا چی کار میکنی؟ این اومده بود تو رو ببینه. راستش من خیلی سرم درد میکرد و فکر کردم بیام ازت مسکن بگیرم. نمیدونستم که علی تو اتاقته. مینا تو اتاق ما چی کار میکرد؟ مگه چه حرفی بود که نمیتونست به من بزنه؟ وقتی منو دید انگار ترسید، انگار که مچش رو حین دزدی گرفته باشم. و علی اونم به هم چیزی نگفت. یعنی چه موضوعی میتونه باشه؟ کریم؟ بله خانم. لطفاً حواست به این باشه. چشم خانم. سلام. چی کار میکنی؟ داشتم واسه علی غذا درست میکردم. که اینطور چی درست میکردی؟ پلو با خورش سیب زمینی. علی که این غذا رو دوست نداره. منظورم اینه که علی همچین غذایی نمیخوره. ولی اون هیچ وقت بهم چیزی نگفته. بی خیال حسنا. اون چطور بهت میگفت؟ نمیخواسته دلتو بشکنه. من مطمئنم چون بلد نیستی غذای چینی و ایتالیایی رو درست کنی، پس مجبوره هرچی درست میکنی و بخوره. اما من هیچ وقت حس نکردم. برعکس علی از غذایی که درست میکنم خیلی خوشش میاد و تعریف میکنه. تو به حرف من اعتماد نداری نه؟ ولی باور کن من علی رو خیلی خوب میشناسم.
و من خوبی تو میخوام، واسه همین میگم. کریم بله خانم. یه کاری کن، این غذاها رو بده به کارگرا لطفا. چشم خانم. و اون غذایی که من بهت میگم اونا رو درست کن. میدونی حسنا، علی از سلیقه من خیلی خوشش میومد. اون حتی لباسش هم با انتخاب من میپوشید. مینا، علی غذایی که من درست میکنم و خیلی دوست داره. حسنا پس چی کار کنه؟ اون غذاهایی که اون دوست داره رو تو نمیتونی درست کنی. فقط دوستت دارم و از اینکه از دستت بدم میترسم. علی، خونه و زندگی من فقط تویی و عشق من اونقدر ضعیف نیست. تو چطور میتونی اینقدر سنگ دل بشی؟ اون خاطرات گذشته زندگی منه، دستاورد زندگی منه. نمیتونم فراموشش کنم و قسم میخورم نمیذارم تو آن فراموشش کنی. داری چی کار میکنی تمنا؟ من خیلی دوستت داشتم و تو داری پاداششو اینجوری به من میدی؟ من دیگه نمیتونم مثل قبل دوستت داشته باشم. عشق من دیگه فقط حق حسن است و هیچ وقت نمیذارم این حقو ازش بگیری. و در ضمن وقتی خدمتکار خونه است، پس تو چه نیازی داری غذا درست کنی؟ راستی یه کاری میکنیم. امروز کریم غذا درست میکنه و تو ازش یاد بگیر. بعدش هم نشنیدی میگن که راه به دست آوردن دل مرد از طریق شکمشه؟ کریم، تو حرف آدمو نمیفهمی. تو یه کاری کن، تو مرغ سوخاری با برنج سفید بپز و در کنارش هم دسرم درست کن. علی خیلی دوست داره. در ضمن حسنا، این چه لباسیه که تو میپوشی؟ یه خانم خانه‌دار قدیمی. میدونی علی از دخترایی که طبق مد لباس میپوشن خوشش میاد. اگه تو اینجوری جلوش بگردی، پس اون یواش یواش ازت دور میشه. باور کن. خانم این غذا رو چیکار کنم؟ اینو مگه نفهمیدی چی گفتم؟ برو واسه خدمتکارا ببر دیگه. معذرت میخوام حسنا، مطمئنم که از حرفم ناراحت نشدی نه؟ نه. میدونی حالا که من باهات زندگی میکنم، همه چیزایی که علی خوشش میاد و نمیاد و همه رو بهت میگم، چون علی رو من بیشتر از هر کسی میشناسم. حالا یه لحظه کریم، زود باش زود باش، من بهت میگم زود باش. آره میدونم وسایل اونجاست، یه لحظه وایسا من میارم. علی زنگ زده، خیلی خانومش رو دوست داره. ولی ببینم علی، تو چطور با حسن حرف میزنی؟ حسنا گوشی رو قطع کرد. اما چرا؟ نکنه تمنا بهش چیزی گفته، نکنه با هم قهره. چه شده علی؟ ممکنه سرش شلوغ باشه. آره حتما همینطوره. منم الکی نگران میشم. تمنا این جرأت رو نداره. اون به حسنا هیچی نمیگه، هیچی. اون این جرأت رو نداره.
یعنی من واقعا هنوز علی رو نمیشناسم. ولی علی که هیچ وقت شکایت نکرده. پس این مینا، اون نباید دلمو میشکست. چی میشه اگه من سلیقه و انتخاب علی رو درست نمیفهمم، ولی تلاشمو که میکنم، نه که همه چی رو بدونم. مینا نباید جلوی خدمتکار منو تحقیر میکرد. تو داری چی کار میکنی حسنا؟ حالا یه اشتباهی کرد. یعنی تو میخوای همه محبتاشو فراموش کنی؟ اون برای تو چه کارایی که نکرده؟ همیشه از دعوای زندایی تو رو نجات میداد. وقتی تنهایی گریه میکردی با محبت آرومت میکرد. امروز اون به خاطر آشفتگیاش یکم عصبیه. حالا تو باید تکیه‌گاهش بشی. کریم بله آقا. حسنا خانم کجا؟ خانم تو اتاقشونن آقا. که اینطور؟ شام حاضره؟ شام حاضره آقا. تمنا خانم شامو درست کردن. تمنا؟ چرا؟ به اون کی اجازه داده؟ چرا حسنا خانم غذا درست نکرد؟ خانم غذا درست کردن آقا، ولی تمنا خانم گفتن برای کارگرا ببرم. اما چرا؟ چون میگفتن اون سلیقه شما رو بهتر میدونه. میز آماده کنم آقا. نه من میرم پیش حسنا خانم. فعلا برو. علی چقدر بیقراری. اون زنت مشوقت که نیست که انقدر واسش بیقراری. تو سرت به کار خودت باشه. همون کارو میکنم. هر کاری که تو رو خوشحال کنه. خوشحالی من؟ خوشحالی من اینه که تو هرچه زودتر از این خونه بری. والا قبلا که من از این خونه رفته بودم، ولی آیا تو تونستی منو از زندگی و فکرت بیرون کنی؟ این کارایی که داری میکنی و یادت باشه تمنا، من نمیذارم تو به هیچ وجه به خواستهات برسی. موفق شدن و نشدن که تو تقدیر نوشته میشه، ولی من به خواستهام کاملا اطمینان دارم، چون من به خاطرش الان اینجام و اینقدرم نزدیکت شدم. حالا نگران چی هستی عزیز دلم؟ یواش یواش هم منو میفهمی
هم منو میشناسی عزیز دلم. ویکی چی کار میکنی؟ ویکی چی کار میکنی؟ برو اون بر برو. ویکی صدا در نیاد. ویکی چی کار؟ ویکی چی شده؟ تو به این میگی عشق؟ عشق به زور به دست آورده نمیشه. عشق یه حسیه که خود به خود تو دل آدم میاد. و حالا و من الان عاشق حسنم. توقع داری حرفتو باور کنم؟ علی، بعضی تصمیما خیلی سختن ولی باید تصمیمو بگیری. اگه یه بار خودمونو بکشیم و از نو بسازیم پس لازم نیست هر روز بمیریم. تو تا کی به خودت میخوای دروغ بگی؟ تو فقط عاشق من بودی، الانم عاشق منی، میفهمی؟ من گذشتت بودم تمام. لطفاً خودتو تو گذشتت حبس نکن. گذشته برای زندگی درسه، نه زندگی کردن تا آخر عمر درش. تمنا لطفاً فکر منو از سرت بیرون کن، خواهش میکنم. تو زندگی منی علی، من هیچ وقت نمیتونم فراموشت کنم چون من بدون تو زنده نمیمونم. اگه تو نه پس زندگیم نه. تو اینجایی؟ تو اومدی؟ من منتظرت بودم. چی شده؟ هیچی. حسنا چرا ناراحتی؟ به من بگو. تو چی از من پنهون میکنی؟ علی، من چرا باید ازت چیزی رو پنهون کنم؟ والا از قیافت معلومه. حتما توهم زدی. خب بگو امروز روز تو شرکت چطور گذروندی؟ خوب بود. خب به هر حال شام برام نمیاری؟ خیلی گرسنمه. آره شاید تا الان آماده نشده باشه. بریم. چی؟ مگه امشب خودت غذا نپختی؟ نه یه خورده ناخوش احوال بودم. مینا به کریم گفت که خودش غذا درست میکنه. خدا رو شکر، کار خوبی کردی. همیشه برگیر کارهای خونه هستی. چند بار بهت گفتم که تو خونه خدمتکار هست، بذار اونو کارا رو بکنه. ولی اگه من بگم که از انجام دادن کار برای تو خوشحال میشم چی؟ یه چیزی ازت میپرسم. تو چرا تماسمو قطع کردی؟ من؟ نه علی، من تماس تو قطع نکردم. تو کی تماس گرفته بودی؟ قبل از اینکه بیام خونه از شرکت که اومدم بیرون باهات تماس گرفتم. گوشیو قطع کردی، فکر کردم شاید سرت شلوغه، برای همین دوباره تماس نگرفتم. اینه ها چند دقیقه پیش. خب به هر حال دستورمو میشورم بعد غذا بخوریم. من که گوشی رو قطع نکردم. پس کی بوده؟
این گوشیم کجاست؟ اون که تو سالن مونده. کی میتونه همچین کاری بکنه؟ مینا؟ اما اون چرا این کارو کرده؟ مامان، ویکی اینجا که هیچکی نیست عزیزم. مامان، اون ویکی منو راحت نمیذاره. تو حتما کابوس دیدی عزیز. مامان اون راحتم نمیذاره، اون منو نابود میکنه. دخترم، با وجود من کسی نمیتونه به ضرر برسونه. من پیشت هستم نه؟ بس دیگه عزیزم، آروم باش. چرا خودتو اذیت میکنی؟ دراز بکش عزیزم، بخواب گلم، بخواب پیشتم عزیز دلم، بخواب عزیزم. عالیه. ای بابا چرا اینقدر دیر کردین؟ من منتظرتون بودم. چرا؟ شام امشب و من درست کردم. کی به شما گفته که زحمت بکشی؟ نه، من فقط میخواستم به حسنا کمک کنم. شما لازم نیست این کار رو انجام بدین، چون من میدونم که علاقه‌ای به انجام این کار رو نداری. کیو میخواین تحت تاثیر قرار بدین؟ علی، شما که باز شروع کردین. بشینین. علی، لطفاً اینو امتحان کن. من غذای مورد علاقت رو درست کردم. حسنا داشت یه غذای خیلی قدیمی درست میکرد، ولی من غذای مورد علاقت رو درست کردم. کار خوبی کردم؟ نه. یعنی چی؟ شما شاید حرف منو درست نمیفهمین. لازم نیست به کارهای خونه دست بزنین، چون حسنا خودش حواسش به غذا و علایق من است. مگه نه حسنا؟ نه خیر اینی، من نمیتونم تو این حال ببینمت. هر غم و هر اذیتی که سمت تو میاد اول باید با من روبرو بشه. من باید این ویکی رو یه کاریش کنم حتما. به پلیس گزارش بدم. نه اینجوری فقط اینی بی آبرو میشه و دیگه هیچی. نه، یه راه حل دیگه باید پیدا کنم. ولی این در مورد تو هیچی نمیدونه. منظورم اینه که فقط میخواستم به حسنا کمک کنم تا سلیقه تو رو بتونم به این یاد بدم. شما لازم نیست به فکر ما باشین. من سلیقه و علایق خودمو میتونم به حسنا بگم، چون که من سلیقه خودمو طبق سلیقه حسنا چیدم. منو نخندون علی، بی خیال با خوردن اون غذای قدیمی. سلیقه حسنا خیلی قدیمیه. این واسه مدرن شدن به زمان زیادی نیاز داره. من میدونستم طرز فکر شما فقط همینقدر محدوده. من با دیدن حسنا فهمیدم سادگی چقدر زیباست.
حسنا آینه من. زلال و شفاف، هیچ وقت دروغ نمیگه. اون واقعا زلاله، نابه. من دوستش دارم، خیلی هم دوستش دارم. این چه حرفاییه که میزنی؟ غذا بکش. من فقط غذایی که دستپخت تو باشه رو میخورم. میاری؟ آره، میرم میارم. تو کار خوبی نکردی علی، اینقدر بی محلی. آخه تقصیر من چیه؟ همین که من بیشتر از خودم تو رو میخوام. نه، من مطمئنم اینا رو واسه نشکستن دل حسنا گفتی. آره، علی نمیتونه دلمو بشکنه. عیبی نداره، من به خاطر تو هر بی محلی رو تحمل میکنم. من خیلی صبر و تحمل دارم. این کجا رفت؟ نمیدونم. حتما ناراحت شده. کجا میری؟ برم از دلش در بیارم. بشین. حسنا تو چت شده؟ تو تمنا رو داری عزیز خودت میکنی؟ ولی اون که از کارش دست نمیکشه. تو الکی عصبانی هستی علی. اون از بد به تولد همینطوریه. راستش دایی جون زیادی نازشو کشیده. فقط یه ذره لجبازه. من میتونم درکش کنم. و اون نباید در مورد تو فکر کنه. اون نباید بفهمه که این حرف اذیتت میکنه. انقدر خوب نباش که مردم از خوبیت سوء استفاده کنن. علی مینا غریبه نیست، خواهرمه. خواهر؟ اگه اون خواهرت بود جلوی خدمتکارات رو تحقیر نمی کرد. تو همه چی رو میدونی؟ آره، و من ازت واقعا عصبانیم که چرا حرفاشو تحمل کردی. علی، مینا تو رو خیلی خوب میشناسه. من فکر کردم اون درست میگه، فقط همین. با چند وقت کنار هم بودن کسی به کسی نزدیک نمیشه. باید همیشه در کنار همدیگه باشن، تو غماشون همدیگه رو شریک کنن. کاری که تو کردی حسنا، نه اون. و در ضمن لازم نیست به حرفای اون گوش بدی.
هرچی دلت خواست همون کار رو انجام بده. فهمیدی؟ تو هر جوری که هستی من همون جوری دوستت دارم. سلیقه تو سلیقه منم هست. تا نیازی نیست خودتو تغییر بدی. الو؟ چطوری؟ تو کی هستی؟ منو فراموش کردی؟ منم دیگه، بیلو. تو چطور جرأت کردی به من زنگ بزنی؟ ای بابا حرفمو گوش کن دیگه عزیز دلم. من نمیخوام هیچ حرفی بشنوم. چرا دختر؟ آها، تو از من ناراحتی؟ خیلی دوست دارم این دعوای زن و شوهری رو. زن و شوهر و مرض. تو با اون کاری که در حقم کردی الان چطور تونستی به هم زنگ بزنی؟ از این به بعدم به هم زنگ نزن. چت شده تمنا؟ ببین حرفمو گوش کن. من مامانمو راضی کردم. اگه دوست داری خودم میام دنبالت. نمیدونم الان آواره کدوم کوچه خیابونی. تو هنوز زنمی. من که نمیتونم ولت کنم. که اینطور؟ چی شده که به فکر من افتادی؟ با اون بلاهایی که سر من آوردی برات بهتره که دیگه هیچ رابطه‌ای با هم نداشته باشیم، وگرنه باهات کاری میکنم که اون سرش ناپیداست. ای بابا، انگار خوبی کردن بهت نیومده. من همه بی‌ادبیاتو فراموش کردم و میخوام برگردونمت، ولی تویی که... من به لطف جناب عالی نیازی ندارم. من هر جایی هستم خیلی خوشحالم. که اینطور؟ مگه کجایی که اینقدر داره بهت خوش میگذره؟ به منم بگو ببینم. من به تو چیزی نمیگم. در ضمن من ازت فوراً طلاق میخوام. آها، پس موضوع اینه یکی دیگر رو پیدا کردی. به تو هیچ ربطی نداره. به من خیلی ربط داره تمنا جون. من تو رو طلاق نمیدم. اما چرا؟ اینو از من میپرسی؟ تو زن منی، من نمیتونم ببینم با کس دیگه ای باشی. من میخوام برات گردونم خونه. من خوشبختت میکنم، بهت قول میدم. کافیه بیلو، دیگه خیلی داری مزخرف میگی. همین که گفتم من ازت طلاق میخوام. باشه، اگه طلاقت ندم چی؟ پس من تو رو تو دادگاه میبینم. ای بابا تمنا جون، قبلا هم بهت گفتم که اینجور کارا به پول زیادی احتیاج داره. منم مطمئنم که تو اینقدر پول پیشت نداری. واسه همین بهترین کار اینه که بشینیم یه جا و با هم دیگه صحبت کنیم. بهم بگو که کجایی، خودم میام پیشت. تو آدم نمیشی. من بهت گفتم دیگه بهم زنگ نزن و سرت تو کار خودت باشه. یه بار دیگه بهش فکر کن تمنا جون. با رد کردن پیشنهاد بیلو فقط خودت ضرر میکنی. اگرم که با رضایت خودت برنگشتی برات پرونده باز میکنم و دوباره برات میگردونم خونه. هنوز زنمی، اینو یادت باشه. حالا ببینم کی میتونه جلوم وایسه. حالا یه کاری میکنیم، میریم یه جای بیرون. پس این همه غذایی که درست شده رو کی میخوره؟ کی به نظرت؟ دختر دهید؟ علی اون میشنوه. خب بذار بشنوه. به هر حال من خیلی وقت دلم میخواد باهات بیرون یه جایی برم و وقت بگذرونم. نظر تو چیه؟ بریم بیرون؟ نظر تو بگو. آره ولی الان نه. چرا؟ نکنه نگران تمنا هستی؟ چرا؟ تو همش از اون عصبانی هستی. ببین حالم الان خیلی خوبه، لطفاً با حرف زدن در مورد اون حال منو خراب نکن. پس خودت بگو من چی بگم.
فقط با من بیا. یه رستوران خوب میریم و غذای خوشمزه میخوریم، بعدش بستنی. نه علی، امشب نه، یه وقت دیگه. نه، تو الان و همین لحظه با من میای. بریم. خب بذار حداقل حاضر بشم. تو همینجوری هم خیلی زیبایی. حالا بریم. این تمنا خودشو چی فرض کرده؟ من فکر میکردم که با خوشحالی تموم به پام میفته و معذرت خواهی میکنه. این همه بهش لطف کردم. میخواستم که دوباره برش گردونم خونه، ولی نه. این تمنا رو باید درستش کنم. خودشو چی فرض کرده؟ من هنوز شوهرشم. به این راحتی ها که ولش نمی کنم تمنامو. این بیلو دیگه از کجا پیدا شد؟ حالا من چی کار کنم؟ چطور از شهرش راحت شم؟ اگه علی و حسنا بفهمن که بیلو منو طلاق نداده چی؟ علی اصلا به حرفم گوش نمیده. همه نقشه‌ام نابود میشه. حالا چی کار کنم؟ من باید به حسنا بگم. فقط اون میتونه کمکم کنه. ولی این یه رازه. این که بیلو هنوز شوهرمه رو باید از همه پنهون کنم. حالا چی کار میکنی تمنا؟ این هم جایی که عروسیمون برگزار میشه. اینجا و اینجا مهمونا میشینن و اونجا منو تو. خیلی قشنگ شده علی. من خیلی خوشحالم. باورم نمیشه که رویاهام به واقعیت پیوستن. بریم اونجا رو ببینیم. اینجا هم چند نفری منتظر ورودمون میشن. همیشه عروسیمو اینجوری تصور میکردم، ولی قشنگتر از همه میدونی چیه؟ این که تو با منی. دوست دارم. من بیشتر. اینجا خیلی خوشگل شده. من خیلی خوشحالم علی. خوشحالم که خوشحالی. دوست دارم. منم دوست دارم.
خوابو به واقعیت تبدیل میکنم علی، چون تو فقط مال منی. من دیگه خیلی دور بودن تو تحمل کردم، اما کافیه. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा करे किसी प्यार